پیروزی توی رقابت عشقی چه راههایی وجود داره؟ خیلی‌ها بیخیال میشن و میرن سراغ یه کیس دیگه، بعضی‌ها میرن سراغ الکل و قرص، ولی تک و توک آدمایی هم هستن که راه حل دیگه انتخاب میکنن که پرونده‌های امروز ما تجربه واقعی 2 نفر از این جماعت خودخواه و بی‌مسئولیته. شما تا حالا چه راهی انتخاب کردین؟ وقتشه ببینین بعد از این برنامه راه حلاتون عوض میشه یا نه. کارگاه اسمیتی‌های عزیز سلام. حالتون چطوره؟ خوشحالم که با یه برنامه دیگه پیشتونم. امروز هم 2 تا پرونده جنایی و عجیب و ترسناک دیگر رو با هم دیگه قراره بررسی کنیم. فقط قبلش تشکر کنم از کامنتاتون و تا یادم نرفته بگم که چقدر لایک و سابسکرایبتون به تیم ما انرژی میده. من فقط در همین حد بگم که پرونده های امروزمون یکیش توی ناف تهران خودمون اتفاق افتاده و یکیش هم توی ایالت آریزونای امریکا. یواش یواش که داستانا رو با هم دیگه پیش میبریم به شباهتاشون هم اشاره میکنم. بعدش احتمالاً با هم میگیم ای بابا مگه میشه؟ مگه داریم؟ خب پس بی معطلی بریم یه نگاهی بندازیم به پرونده ایرانیمون. یه پرونده جنایی دانشگاهی که زمستون سال 92 اتفاق افتاده. ولی باید برگردیم به 3-4 سال قبل‌ترش، یعنی وقتی که سحر دانشجوی سال اول دانشگاه بود و خیلی زود با یکی از پسرای سال آخری دوست میشه. امیر پسر خوش سرزبون و خوش‌تیپ و البته خوش‌شیفته‌ای بود. از اون پسرایی که خودشون هم میدونن چقدر همه جوره خواستنی هستن. چیزی از این رابطه نمیگذره که سحر به شکل عجیبی خودشو کنار میکشه و رابطه رو تموم میکنه، کاری که باعث میشه یه علامت سوال بزرگ تو سر همه شکل بگیره که چرا سحر یه دفعه اینطوری کرد آخه. یه سوال بی‌پاسخ که جوابشو حتی دوستای نزدیک سحر هم نمیدونستن. ترم آخر بود، امیر که توی دانشگاه معروف فوق لیسانس قبول شده بود، خوشبختانه خیلی زود میره دنبال ادامه تحصیلش و این 2 نفر دیگه همدیگه رو نمیبینن. سحر ترم 3 بود که یه استاد جذاب و باسواد به هیئت علمی دانشگاهشون اضافه میشه. این استاد خوش‌تیپ هنوز فرصت چشم گردوندن تو کلاس رو پیدا نکرده بود که از بین دانشجوهایی که مدام دور و برش بودن، سحر هوش از سرش میبره و چیزی نمیگذره که نتیجه ترجمه چند تا مقاله مشترک بین استاد و دانشجو میشه یه رابطه عشقی عمیق و جدی. یعنی اینجور بگم براتون که سحر خانم اسم استاد رو توی گوشیش حامد جان سیو کرده بوده، البته سیم کارت اصلی استاد نه اون شماره که بقیه دانشجوها داشتن. اما از اونجایی که همیشه باید یه جای کار بلنگه، توی یه روز پرسوز زمستونی تهران یهو سر و کله یه استاد جدید پیدا میشه که برای سحر و دوستاش غریبه نبود. فکر می‌کنید این استاد جدید کی بود؟ آره خودشه، امیر. اون که با معدل عالی مدرک کارشناسی ارشدش رو گرفته بود، برگشته بود دانشگاه و چون دانشجوی نخبه همین دانشگاه بود، خیلی زود با پیوستنش به هیئت علمی موافقت میشه. برگشتن امیر به دانشگاه حسابی سحر رو پریشون میکنه، مخصوصا وقتی که متوجه میشه ظاهرا امیر و حامد از قبل همدیگر رو میشناختن. واسه همین سحر در یک عمل پیشگیرانه تصمیم میگیره در این مورد به حامد توضیحاتی بده. میدونم تا اینجای پرونده داستان بیشتر عشقی بود تا جنایی، ولی عجله نکنید. دوز جنایی داستان انقدر سنگین میشه که ممکن است تحمل شما خارج باشه، پس یکم صبور باشین. حالا وقتشه بریم سراغ پرونده خارجیمون که به شکل عجیبی به داستان غم انگیز عشق سحر و حامد شبیه. الان قراره پرونده‌ای رو بررسی کنیم که تو تابستون سال 2012 تو شهر دانشگاهی گینزویل فلوریدا اتفاق افتاده. داستانی به شدت شبیه یه پرونده جنایی دهه 90 تهران. خب اول باید با یه پسر 18 ساله آشناتون کنم به اسم کریستین. معنیشو که میدونید دیگه، کریستین یعنی مسیحی. کریستین یه جوون با استعداد بود که با بورسیه تحصیلی توی دانشگاه فلوریدا تو رشته مهندسی پزشکی مشغول به تحصیل بود. یه پسر ساکت و خجالتی و دیگه جوش که اگه یخش وا میشد آدم فوق‌العاده بامزه و جذابی بود. اون همون سال اول دانشگاه با یه دختری که از قبل میشناختش دوست میشه. اونا خیلی با هم اوکی و شاد بودن. پدر کریستین میگه که هیچ وقت پسرش رو به اندازه وقتی که با اریکا دوست شده بود خوشحال ندیده بود. تو 20 سپتامبر سال 2012 اریکا مثل همیشه بعد از کلاس یه پیام برای کریستین میفرسته تا یه جای همدیگه رو ببینن، ولی اتفاق عجیبی میفته. با اینکه کریستین همیشه خیلی سریع جواب میداد، ولی اون روز هرچی اریکا منتظر میمونه جوابی نمیگیره. چند ساعتی میگذره، بازم تماس‌ها و پیام‌های اریکا بی جواب میمونن و اینجا بود که اریکا دیگه نگران میشه و میره خوابگاه کریستین تا از هم اتاقیش خبری بگیره که متاسفانه اون هم بی‌خبر بود. اریکا حسابی دلشوره میگیره و به نظرش غیبت کریستین اصلا طبیعی نیستش. زمان میگذره تا اینکه حدودای 4 صبح اون از شدت نگرانی زنگ میزنه به پدرو که دوست مشترک خودش و کریستین بود.
پدرو میگه ما دیروز ظهر با هم رفتیم بیرون خرید، ولی بعد از ظهر از هم جدا شدیم و دیگه ازش خبری ندارم. این تماس ناامید کننده باعث میشه اریکا زنگ بزنه به پدر کریستین. اونا هم سراسیمه از میامی راه میافتن و 500 کیلومتر میکوبن میان ببینن چه اتفاقی افتاده. حدوداً ساعت 10 صبح اریکا و پدرو میرن به ایستگاه پلیس دانشگاه تا اعلام مفقودی کنن. اون ستا یعنی اریکا، کریستین و پدرو از سالها قبل همدیگر رو میشناختن. البته اینجا لازمه بهتون بگم که اریکا قبل از اینکه با کریستین دوست بشه مدتی دوست دختر پدرو بوده، ولی رابطهشون خیلی خوب پیش نرفته و اریکا چند ماه قبل از اینکه بیاد دانشگاه رابطه رو تموم کرده بود. دقیقاً همون مدلی که سحر امیر رو از زندگیش حذف کرد. هرچند که پدرو هم مثل امیر به جدایی راضی نبود. فکر میکنم آروم آروم داریم به شباهت‌های این دوتا پرونده جنایی نزدیک میشیم. اریکا توی دانشگاه فلوریدا کریستین رو میبینه و طولی نمیکشه که با اون وارد رابطه میشه. پدرو هم تازه اومده بود دانشگاه فلوریدا و این سه تا دوست سابق بازم در کنار هم قرار گرفته بودن. کریستین و اریکا که جوانای عاقلی بودن، برای احترام به احساسات پدرو بهش نمیگن که توی رابطه هستن و منتظر میمونن وقتی پدرو از نظر روحی و ذهنی اوکی شد یا با یه دختر دیگه ای دوست شد توی فرصت مناسبی بهش بگن که با همن. برگردیم به داستان. اریکا به پلیس میگه که کریستین یکم افسرده است و اون نگرانه که نکنه بلایی سر خودش آورده باشه. پلیس اتاق کریستین رو بررسی میکنه. ظاهرا همه چیز سر جاش بود و اوضاع کاملا نرمال به نظر میرسید. پلیس از پدرو و اریکا جداگانه بازجویی میکنه. پدرو میگه روز قبل حوالی ظهر با ماشین رفته بوده دانشگاه و کریستین رو سوار کرده بود و بعد رفته بودن یه جایی تا کریستین واکسن آنفولانزا بزنه. بعد هم دوتایی رفته بودن به اسپای برای خرید و بعد از ظهر هم کریستین رو توی خیابون پیاده کرده و رفته خونه. البته میگه توی ماشین یکم بحثشون شده بوده و با دلخوری از هم جدا شده بودن. برای همین شب احساس خوبی نداشته و چند بار بهش زنگ زده بوده، ولی اون تماساشو جواب نمیداده. از اونجایی که پدرو تازه به این شهر اومده بود و هنوز اسم خیابونا رو بلد نبود، سعی میکنه از روی نشونی هایی که میده پلیس رو راهنمایی کنه. بر اساس نشونی هایی که پدرو میده پلیس متوجه میشه جایی که کریستین پیاده شده یکی از محلهای بدنام شهری که معروف به جرم و جنایت و مرکز توزیع مواد مخدره. بنابراین پلیس نگران میشه که شاید اونجا براش اتفاقی افتاده باشه. برای اینکه متوجه شباهت‌های جالب این دوتا پرونده بشید باید بریم تهران تا ببینیم حضور امیر توی دانشگاه به عنوان استاد چرا سحر رو انقدر به هم ریخت. خب قرار شد وقتی برگشتیم بهتون بگم که سحر به حامد چیا گفته بود. سحر برای حامد توضیح میده که میدونم قبلا امیری حسی بهم داشته ولی من دوستش نداشتم و هیچ وقت روی خوش بهش نشون ندادم که حسشو بگه. نگرانم بخواد رابطمون رو خراب کنه. اصلا حدس میزنم واسه همین بهت نزدیک شده. حامد در جوابش فقط لبخند میزنه و میگه رفاقت من و امیر قدیمیه چون از راهنمایی هم محله‌ای بودیم. برخلاف تلاش سحر برای توضیح آشفتگیش، حامد توی دلش فکر میکنه سحر واسه عزیز کردن خودش داره اینا رو میگه و شاید میخواد حس تملک و اون غیرت مردونه اونو قلقلک بده تا توجه بیشتری از اون بگیره. از اون طرف امیر جلوی حامد هیچ اشاره به رابطه شخصی و دوستیش با سحر نمیکنه. فقط میگه وقتی سال آخر بوده سحر تازه اومده دانشگاه و اون از همون موقع فهمیده که سحر دانشجوی باهوشیه، برای همین بهش کتاب معرفی کرده و توی تحقیقات هم کمکش کرده و خوشحاله براش که حامد اومده توی مسیر زندگیش. حامد از این برخورد صمیمی و بی‌غرض دوست قدیمیش خیلی خوشش میاد و بهش میگه مدتیه با سحر نامزد کردن ولی نمیخوان فعلا کسی توی دانشگاه از این موضوع باخبر بشه. امیر هم بهش تبریک میگه و حامد مطمئن میشه که سحر توی این قضیه سخت گرفته. اینجا همون جاییه که پرونده جنایی ما رسما کلید میخوره. چند هفته میگذره و یه روز توی کریدور دانشکده امیر با حامد میگه بیا آخر هفته بریم شمال ویلای بابا مینا، چند تا از بچهای قدیمی هم میان و یه حال اساسی رو سنگین میکنیم و برمیگردیم. حامد میگه میدونم که سر خوشش نمیاد من مجردی برم سفر. امیر میگه اشکالی نداره دوتایی بیاین، منم با دوست دخترم میام که کلا سفر خانوادگی باشه. حامد ماجرا رو به سحر میگه ولی سحر یهو ترش میکنه که من میگم از این پسر فاصله بگیم وقتی میخوای منو برداری با اون ببر توی ویلا. هرچی حامد تلاش میکنه به سحر بفهمونه که داره در مورد امیر اشتباه میکنه ولی گوش سحر به این حرفا بدهکار نیست و حامد مجبور میشه سفر رو کنسل کنه. تا اینکه هفته اول بهمن امیر پیشنهاد میکنه فقط 24 ساعت سحر رو بپیچونه تا دوتایی برن توچال ایستگاه 7 توی هتل جدیدی که اونجا ساخته شده و رفقاش رفتن و خیلی تعریفشو کردن. امیر میگه حالا که سحر درگیر امتحانه و وقت آزادتره ظهر پنجشنبه میریم توچال و ساعت 2-3 جمعه با آخرین کابین برمیگردیم. حامدم قبول میکنه و ظهر پنجشنبه
دوتایی میرسن هتل زمستونی ایستگاه 7 توچال. ولی قبل از اونا دو تا از دوستای امیر رسیده بودن و توی اتاق منتظرشون بودن. میتونید حدس بزنید این دوتا دوست امیر کی بودن؟ اگه موافقین تا اینجای داستان رو داشته باشین بریم ببینیم داستان گم شدن کریستین به کجا رسید. پلیس دوربینای مداربسته مرکز خرید رو چک میکنه. همونطور که پدرو گفته بود تو 20 سپتامبر حدود ساعت 3 بعد از ظهر اونا داشتن توی راهروهای فروشگاه میچرخیدن و حرف میزدن، ولی بعدش دیگه هیچ تصویری ازشون موجود نیست. پلیس تمام دوربینهای محله رو که پدرو گفته بود کریستین رو اونجا پیاده کرده بود چک میکنه، ولی هیچ خبری از اون دوتا توی فیلم ها نیست، نه از ماشین پدرو و نه از کریستین. با اینکه پدرو به پلیس گفته بود بعد از پیاده کردن کریستین مستقیم رفته بوده خونه، ولی توی دوربین‌های یک کارواش فیلمی ثبت شده بود که نشون میداد پدرو ساعت 2 نصف شب داره ماشینشو میشوره. پلیس در این مورد از پدرو توضیح میخواد و پدرو چیزای جدیدی به داستان قبلیش اضافه میکنه. اون میگه تو ماشین با کریستین دعوا شده بوده چون فهمیده بود اون و اریکا با هم قرار میذارن و خیلی ناراحت بوده که دوست صمیمیش دوست دختر سابقش رو غر زده. پدرو میگه وسط دعوا خیلی محکم به صورت کریستین مشتی زده که خورده به دماغش و خون دماغ کریستین ماشینش رو کثیف کرده بود. بر اساس داستان جدید پدرو چند دقیقه از این بگو مگو نگذشته بود که اون کنار جاده پارک میکنه و کریستین رو که تقریبا بیهوش شده بود از ماشین میندازه بیرون و از اونجا دور میشه. پلیس بعد از شنیدن این اعتراف پدرو رو به جرم محروم کردن قربانی از مراقبت‌های پزشکی بازداشت میکنه. وقتی پدرو تو بازداشت بود فرصت خوبی بود تا پلیس ادعای اون رو راستی آزمایی کنه. پلیس با حکم بازرسی میره آپارتمان پدرو. به نظرتون توی آپارتمان پدرو چه چیزایی پیدا میشه؟ کیا فکر میکنن که پلیس داره مسیر اشتباهی میره و توی آپارتمان پدرو هم مثل اتاق کریستین اوضاع نرماله و هیچ نشونه‌ای برای کمک به پلیس وجود نداره؟ کیا دلشون میخواد برن توچال ببینن بین حامد و مهمونای اهل دل امیر چه اتفاق خفنی افتاده؟ پس اول بریم توچال بعد بیایم آپارتمان پدرو. قبوله؟ گفتم براتون که 2 نفر قبل از حامد و امیر به هتل زمستونی ایستگاه 7 توچال رسیده بودن. اونا 2 تا دختر شیطون و سرزبوندار بودن که امیر همیشه یه دوجین از اونا رو تو آستین داشت. حضور دخترها حامد رو معذب کرده بود ولی تصمیم میگیره امول بازی در نیاره و بذاره این 24 ساعت به خیر و خوشی بگذره. دم غروب امیر یه بساط مشتی میچینه پای آتیش و جلوی هتل و حامد هم که بچه مثبته با پیک دوم میره تو هپرود. خلاصه حالش جوری میشه که یادش نمیاد شب چجوری رفته تو اتاق و خوابیده. فردا صبح هم از کرختی الکل به صبحونه هتل نمیرسه و دم ظهر با یه لیوان قهوه میره بیرون هتل و دنبال امیر میگرده که دخترا رو میبینه و بهشون میگه چی میبینین توی گوشی؟ بدین ما هم بخندیم. دخترها فیلمای دیشب رو براش پلی میکنن و حامد یهو توی فیلم با خودش مواجه میشه که مست و پاتیل داره چرت و پرت میگه و با دخترا میرقصه و خلاصه تصویرایی که 1 دقیقش کافیه واسه نابود کردن کل زندگیش. حامد عصبانی میشه و به دخترم میگه فیلم‌ها رو پاک کنین. اونام شاکی میشن و یواش یواش با هم حرفشون میشه که امیر سر کله‌اش پیدا میشه و حامد رو با خودش میبره توی هتل تا آرومش کنه. دخترام میرن وسایلاشون رو جمع کنن که برن. حامد به امیر میگه من از این دخترها توقع ندارم که شرط منو بفهمن، ولی تو خودت باید بفهمی که همچین فیلمی موقعیت شغلی منو به خطر میندازه. حالا شغل به درک، نامزدی و زندگی من با این عکس و فیلم‌ها خراب میشه. امیرم میگه تو خیلی سخت میگیری بابا، اصلا بعد مرد انقدر افسارش دست زن جماعت باشه، پاشو بابا خودتو جمع کن. حالا چی شده مگه؟ یا عاقل بودی یه شب مشنگ، چی میشه مگه؟ وسط بگو مگوی حامد و امیر دخترا کوله به پشت راه میافتن که به آخرین کابین جمعه برسن که برگردن تهران. امیر به دختران میگه شما جلو برین، من و حامد الان جمع میکنیم میایم. توی اتاق موقع جمع کردن وسایل بحثشون بالا میگیره. حامد میگه تو اصلا امیری که من توی مدرسه میشناختم نیستی، انگاری حق با سحر بود و هرچی در موردت میگفت راست میگفت. امیرم 2-3 تا جواب کلوف بارش میکنه که حامد حسابی جوش میاره و موقع بیرون رفتن از اتاق به امیر میگه حالا میفهمم چرا اون دخترای لاشی رو وقتی داشتی با خودت آوردی. سر خوب فهمیده بود که باید از توی خودشیفته و کینه‌ای فاصله بگیرم. وقتی حامد از در هتل میزنه بیرون، امیر که داره از پنجره اتاق رفتنشو میبینه بهش زنگ میزنه و میگه پنجره رو نگاه کن. حامد برمیگرده و امیر رو تو قاب پنجره باز اتاق میبینه. بعد توی گوشی صداشو میشنوه که داره میگه لاشی اون دختری نیستن که من آوردم، لاشی اون سحره که یه شب مستر از دیشب تو التماس کرد تا تو بغل من زن بشه. پس هم کلاهتو بذار بالاتر و هم احترام منو نگهدار که کار شب 18 رو برات راحت کردم. صدای خندش از گوشی و قیافش از توی پنجره حامد رو دیوونه میکنه.
میخواد جواب بده که امیر قطع میکنه. حامد هم بهش پیام میده و تهدیدش میکنه که پدرشو در میاره که هم میکشمت و هم از هستی ساقطت میکنم. عجب ماجرایی شد نه؟ تازه اولشه. حیفه که وقت این برنامه تموم شده و همینجا بعد هم دیگه خدافظی کنیم. به نظرتون توی قسمت بعدی چه اتفاقی میفته؟ یعنی ممکنه امیر با این جمله های وحشتناکی که از سر کینه گفت گور خودشو کنده باشه؟ حامد میتونه آدم بکشه یا نه؟ در مورد پرونده کریستین چی فکر میکنی؟ پدرو که مظنون و متهم به قتل شد، یعنی ممکنه تو قسمت بعدی مجرم هم بشه یا همه اینا بازی‌های اریکاست؟ هر کی فکر می‌کنه کریستین زنده است کامنت بذاره تا تو قسمت بعد جوابش از من بگیره. دوستان عزیزم ممنونم از همراهیتون و خدا نگهدار تا قسمت بعدی.